سلام دوستان، به یه جلسه دیگه از دخت بارونی خیلی خوش اومدین. قبل از اینکه بخوایم این جلسه رو شروع کنیم میخوام داخل بارونی رو بهتون نشون بدم که متوجه منظور من بشید که میگم آستری ما به صورت آستری بازه. ببینید پایین این آستری به این صورت بازه و به هیچ جایی متصل نیست و طول آستریمون هم یه چند سانت بلندیش از لبه پایین پالتومون یا بارونیمون کوتاه‌تره. از قسمت پهلو هم به این ترتیبه و خیلی راحت آسترکشی میشه. این آسترکشی مخصوص لباس‌های که یک مقدار حالت فون داره پایینشون، یه مقدار حالت گشاده. شما اگر میخواین یک سارافون بدوزین باید به روش آسترکشی باز آسترکشیتون رو داشته باشین. اگر میخواین دامنی رو آسترکشی کنین باید با این روش اون دامن رو آسترکشی کنین. و یا پالتوهایی که تکه بالاشون جداست، تکه پایینشون حالت دامنی کلوش داره، شما باید آسترکشیتون به صورت آسترکشی باز باشه. برای همین تو این آموزش آسترکشی باز رو بهتون آموزش دادم تا تکنیک های این مدل آسترکشی رو هم یاد بگیرید. بریم برای دیدن آموزش. تو این مرحله میخوایم کلاه بارونی رو بدوزیم. کلاه ما یک کلاه 3 بعدی 3 تکه بود که اول باید تکه شماره 2 و تکه شماره 3 رو به هم دیگه وصل کنیم. تکه شماره 2 اون تکه‌ای بود که بزرگتر از همه بود. تکه شماره 3 هم اون تکه‌ای بود که اومدیم 3 سانت از الگو رو دوریز کردیم و به جاش یک الگو در آوردیم که گفتم این رو بهتره از اوری به پارچه بندازیم چون قراره به این قسمت هلال دوخته بشه و بهتره از اوری بریده بشه که ایستایی خیلی بهتری داشته باشه. خب روی یکی از این تکه های کلاه از این قسمت بالا شروع میکنم به فیکس کردن. باید این تکه رو به دور تا دور به این قسمت لبه هلال بالا فیکسش کنم. کلاه ما آستری هم داشت، همین کارها رو برای آستری هم انجام میدیم. از اونجایی که نمیتونم سوزن بزنم حتما باید با گیره این تکه ها رو به هم دیگه فیکس کنم. موقعی که میخوام فیکس کنم چون هلال داره، بالای کلاه من به صورت هلاله، باید توی دستم به این فرم بگیرم و فیکسش کنم. به این صورت که فیکسش کردم، حالا به این یکی تکه هم فیکسش میکنم. ما از شماره 2 از قسمت شماره 2 عدد داشتیم. الان دوباره رو به رو قرار میگیره و این نوار رو به دور هلال این یکی قسمت هم فیکس میکنم. خب حالا شروع میکنم به دوختن. از سمتی دوخت میزنم که این تکه کوچکتر یعنی تکه شماره 3 سمت من باشه. پس میام یک بار از پایین به بالا باید بدوزم، یک بار از بالا به پایین. ببینید الان این تکه کوچکتره به سمت رو قرار داره. خب به قسمت های هلال که نزدیک میشم فرم هلال رو میدم. ببینید همیشه گفتم تمام قسمت های از لباس که فرم هلال داره ما نمیخوابونیمش روی سطح کار رو بدوزیم. من اینو اینجوری نمیخوابونم، فرم هلال رو بهش میدم با دستم و میدوزم. خب این قسمت دوخته شد. قسمت بعدی هم همینطور تکه کوچیک‌تر یعنی تکه شماره 3 که کوچیک بود سمت من باشه. این دفعه حالا باید از بالا به پایین بدوزم و تا انتها رو میدوزم. خب همین کار رو برای آستر هم انجام میدیم. من آستر رو قبلا دوختم. ببینین همونطوری که این تکه رو دوختیم تکه های آستر رو هم میدوزیم و اتوش میزنیم. نکته این که موقعی که میخواین آستر رو بدوزین حتما سوزن چرختون رو عوض کنید، سوزن شماره 11 یا سوزن سرآبی استفاده بکنید. و موقعی اتوکاری وقتی که میخواین آستر رو درزش رو اتو کنین، درز رو به یک سمت، اول یه مقدار درز رو سبک بکنین، درز رو به یک سمت بخوابونین. من خوابوندم به سمت قسمت وسط 2 تا درزا رو و اتو زدم. اما موقعی که میخواین این قسمت تنه اصلی رو، پارچه اصلی رو اتو بزنین، یه مقدار زاپاس دوخت رو سبک کنین، درزها رو باز بکنید. ببینید درز باید باز بشه. قبلا هم گفتم اگر پارچه شما ضخیم باشه درزها باید به صورت باز اتو بشن. درزها رو باز میکنید و اتو میزنید و اگر که دوست داشتین میتونید روش دوخت نمایشی بزنید. تمام این کارها رو انجام میدیم و میریم برای اتصال تکه شماره 1 به این 2 تکه.
حالا باید تکه شماره 1 رو بدوزیم. از تکه شماره 1 2 عدد روی دلای بسته پارچه داشتیم. این قسمتی که جلو قرار داشت روی دلای بسته میفته. این قسمتی که برش خورد از تکه شماره 2 روی دلای باز قرار میگیره. هم میتونید روی دلای بسته بندازید، هم اگر متراژ پارچه‌تون کمه میتونید روی دلای باز بندازید. منتها دیگه وقتی روی دلای باز بود این قسمت رو باید بدوزین. الان ما فقط این دیواره این سمت و دیواره این سمت رو میدوزیم، ولی اگر روی دلای باز بود این وسط رو هم باید میدوختیم. خب خیلی ساده و معمولی به اندازه اضافه دوختی که دارم این رو میدوزم. 2 تکه دارم، هر دوتاش رو میدوزم. خب این رو به رو برمیگردونم، اون یکی رو هم میدوزم. این زاپاسای دوخت رو سبک میکنم، اتو میزنم. اگر که دوست داشتید میتونید این قسمت ها رو دوخت نمایشی بزنید و دیگه آماده است که وصل بشه به کلاهمون. تمام قطعات کلاه رو آماده کردم. حالا باید تکه شماره 1 ما بین کلاه و آستری دوخته بشه. تکه شماره 1 اون سری که حالت اوریب داره برای پایینه، این قسمتی که صافه برای قسمت جلو و بالای کلاهه. میاد جوری که الان رو به رو قرار بگیره. اینجا آستریه پشت میشه، اینجا روه. رو به رو قرار میدیم. ما یه چرت داشتیم، یه چرت زده بودیم که گفتیم از این قسمت باید این تکیه شماره 1 به جلوی شماره 2 وصل بشه. چرت رو روی همدیگه میذاریم. الان رو به رو قرار داره. و از قسمت پایین باید جوری قرار بدم اگر که چرتتون رو درست زده باشین، دوختاتون رو درست انجام داده باشین. الان از قسمت پایین اینجا بعد از 1 سانت زاپاس دوختتون قرار میگیره، یعنی این لبه نقاب جلوی شما باید 1 سانت از این لبه فاصله داشته باشه، چون ما دیگه اینجا زاپاس دوخت نداریم ولی اینجا باید زاپاس دوخت داشته باشیم. این رو دقیقاً فیکسش میکنم. میتونید اینجا رو سوزن بزنید ولی سوزن رو توی زاپاس دوخت میزنم. از قسمت بالا هم بعد ببینیم دقیقاً کجا میفته. خب به این صورت. اون سمت هم همینطور. اون سمت هم دوباره رو به رو قرار میگیره. این لبه‌ای که اوریب داره برای قسمت پایینه. چرتش رو میذارم روی چرت قسمت جلو. چرت‌های نقاط موازنه خیلی مهمن و از قسمت پایین باید 1 سانت فاصله داشته باشه، یعنی قشنگ باید این لبه روی خط زاپاس باشه، یعنی اینجا من 1 سانت فاصله داشته باشم. اینجا ببینم به کجا میرسه. اینجا هم دقیقاً میرسه به این لبه و بعد کنترل میکنم که فاصله این دوتا از جلو قسمت جلو قرینه باشه. یعنی چی؟ یعنی ببینید الان مثلا برای من این لبه افتاده رو خط دوم، این خط نمایشی که اینجا دوخت نمایشی که دارم، اینجا هم همینطور افتاده روی این لبه. منظورم اینه که وقتی که شما کلاه رو به این صورت لب به لب همدیگه قرار دادین، وقتی دوختین این دوتا ببینید این دوتا دقیقاً روبروی همدیگه باشه، بالا و پایین نباشه. خب حالا این دوتا رو، این تکه رو و کلاه رو به همدیگه فیکس میکنم. از روی زاپاس دوختم نمیرم، به اندازه 1 پایه میرم و فقط میخوام که فیکس بشه، که بعد که میخوام آستری رو بدوزم دیگه این جا به جا نشه. به این صورت دوخته شد. این برمیگرده این نقاب و به این صورت جلوی کلاهتون قرار میگیره. حالا باید آستر رو وصل کنیم. میتونه یه دوخت نمایشی هم بزنید. حالا من بعدن که آسترم رو دوختم، دوخت نمایشی رو این قسمت ها میزنم. خب برای آستر الان این تکه ها میخوابه به سمت کلاه. آستر رو میذارم رو به روی آستر. ببینید رو
روی آستر، اینم روی کلاه. روی همدیگه میذارمشون به این صورت. فیکسش میکنم، هم از قسمت پایین فیکسش میکنم هم از قسمت بالا. ببینید از قسمت پایین این رو فیکس میکنم. نقاط موازنه روی همدیگه. این خطوط بالا، این خط اتصال بالا روی این خط دقیقا روی همدیگه. اگر که آستریتون و کلاتون رو درست تنظیم نکنین، آستری پیچ میخوره توی سرتون، توی کلاتون وقتی از کلاتون استفاده کردین. دوباره این درز دوخت روی این درز دوخت، جای درز دوخت داشتیم. این درزا روی همدیگه. مجدد اینجا نقطه موازنه دارم و از قسمت پایین خب حالا میذارم زیر چرخ به اندازه زاپاس دوختی که داشتم میدوزم. کجا رو میدوزم؟ ببینید جلوی کلاه رو، لبه کلاه رو دارم میدوزم. پس دقت کنید این الان آستریه، این تکه که دوختیم داخله، اینم روی کلاه رو به رو قرار داره. به اندازه زاپاس دوخت دور تا دور جلو رو میدوزم. قسمت پایین باید باز و آزاد بمونه و از سمتی میدوزم که آستری به سمت رو و بالا باشه. خب به این صورت دوخته شد. کلاه رو به رو میکنم، یه اتوی خوب روش میزنم. حالا اگر که خواستم میتونم دوخت نمایشی قسمت جلو رو بزنم. وقتی میخواید دوخت نمایشی رو بزنید، کل زاپاس دوخت رو میرید به سمت تنه اصلی. اول به این صورت ما اینو یه اتو میزنیم، زاپاس بخوابه به سمت تنه اصلی و بعد دوخت نمایشی رو میزنیم. دوخت نمایشی آستری رو نباید درگیر کنه. آستری رو میدیم کنار و دوخت نمایشی لبه قسمت جلو رو میزنیم. من این دوختا رو انجام میدم و بعد نتیجه کار رو بهتون نشون میدم. حالا باید بریم یقه انگلیسی رو بدوزیم. تو این مرحله باید آستری و سجاف رو به همدیگه بدوزیم. من یه قسمت رو دوختم، قسمت بعدی رو بهتون توضیح میدم که به چه صورت باید بدوزیم. ببینین آستری ما یک آستری بازه. برای همین ما موقعی که داشتیم الگو سازی میکردیم، پارچه رو برش میزدیم، گفتم که باید آستریتون از سجافتون کوتاه‌تر باشه. یک مقداری رو ما کوتاه‌تر گرفتیم. لبه آستری رو به سمت داخل، قسمت پایینش رو به سمت داخل تو میزنیم. اول تمیزدوزیش رو با سردوز انجام میدیم، به سمت داخل تو میزنیم و اتوش رو میندازیم. حالا این آستری رو باید وصل کنیم به سجاف در قسمت جلو. شما اگر از الگوی استفاده کردین که اینجا یک پنس کنفور داشتین، اول اون پنس کنفور رو روی آستریتون و روی تنه اصلیتون باید ببندین که من قبلا روش دوخت پنس کنفور رو کامل بهتون آموزش دادم. یه نکته رو بهتون بگم، شما موقعی که میخواین پنس کنفورتون رو ببندین هیچ وقت تا نوک سینه نمیبندین. فرض کنید من میخوام اینجا پنس کنفور رو بدوزم. شما دو تا کار میتونید بکنید. یکی این که ابتدای کار موقعی که دارین الگوتون رو منتقل میکنید روی پارچه، حالا هم آستر هم تنه اصلی، پنستون رو 2 سانت کوتاه‌تر بکنید طولش رو، بعد منتقلش کنید. یا اینکه همون پنس رو منتقل کنید روی پارچه، حالا برای دوختش بیایید و از این قسمت 2 سانت فاصله بگیرید، از اینجا هم 2 سانت فاصله بگیرید و بعد این 2 تا نقطه رو به هم دیگه وصل کنید. ببین الان دارم پنس رو کوتاه میکنم، وسطش رو پیدا بکنید و وصلش کنید. الان این پنس کوچیکتر رو من میدوزم. پنس هم دیگه تا نوک سینه دوخته نمیشه. هیچ وقت توی پنس های کنفور این اتفاق نمیفته. پس پنس رو کوتاه‌تر کنید، منتقل کنید یا همون روی پارچه کوتاهش کنید 2 سانت و این پنس رو بدوزید که قبلا هم دوخت پنس رو آموزش دادم. لینکش رو پایین توی توضیحات براتون قرار میدم. خب من دیگه این پنس رو ندارم. حالا میخوام این تکه سجافم رو و تکه آستریم رو به هم دیگه وصل بکنم. باید رو به روی همدیگه قرار بگیرن. الان اینجا رو، این سمت هم رو. نقاط موازنه داشتیم، حتما باید نقاط موازنه روی همدیگه قرار بگیرن.
الان اینجا برای من خط کمر نقطه موازن است. از قسمت بالا هم دقیقاً نقاط موازنه که خط سرشانه است رو نمیخوام. سایر نقاط موازنه مثل خط سینه و خط باسن رو هم روی همدیگه فیکس میکنم. وقتی که فیکسش کردم میبرم پای چرخ، اول سوزن میزنم قشنگ کامل، فیکس که شد میبرم پای چرخ، یه دوخت انجام میدم. دوختش به چه صورته؟ جوری میدوزید که آستری به سمت خودتون باشه، دیگه دوختش کار خاصی نداره. آستری به سمت خودتون باشه و دوخت بزنید. و یه نکته دیگه، الان پایین سجاف من 2 تیکه شد. شما هم اگر که متراژ پارچتون کم اومد میتونید سجافتون رو تیکه بزنید، هیچ اشکالی نداره. وقتی که دوختین، سرتاسر این مسیر رو دوختین، درز رو به سمتی که آستر هست، ببین الان درز خوابید به سمت آستر، اصلا چون سنگینه خودش خود به خود میخوابه به سمت آستر، میذارید و اتو میزنید. حالا من باید این تکه رو یه اتوی دیگه بزنم. برای این قسمتی که بیرون میمونه، این تکه اینقدرش بیرون میمونه دیگه، چون سجافمون بلندتر از آسترمون بود، فقط کافیه یک مقداری از این لبه رو حالا یا نوار اوریب بدوزید یا سردوز بزنید، که من ترجیح هم سردوزه. نیازی نیست این درز رو تا بالا سردوز بزنید چون میره زیر آستر، مثلا نیازی هم نیست که سنگینش کنید. یه حدودا 5-6 سانتی متر رو که دیگه این آستر رو درگیر کنه فقط سردوز کنید که وقتی این آستر برگشت این لبه کارتون تمیز شده باشه. خب این از آستری و سجاف قسمت جلو. حالا آستری و سجاف قسمت پشت رو باید بدوزیم. برای آستر و سجاف قسمت پشت، همونطور که توی مرحله الگوسازی بهتون گفتم، به خاطر اینکه الگوی ما الگوی فری سایزه، آزادی خیلی زیادی لباس ما داره، شما نیازی نیست برای آستر قسمت پشت فضای اضافه تری قرار بدین، چون ما در نهایت میخوایم کمر آسترمون رو جمع بکنیم. مثل آموزش کاپشنی که پارسال بهتون دادم، لینک آموزش پایین براتون قرار میدم که در یک پلیلیست قرار داره، اون کاپشن رو هم ببینید، گزینه مناسبی میتونه باشه برای پاییز و زمستونتون. توی اون کاپشن هم به خاطر اینکه قرار بود به کمری کاپشنمون لیفه دوخته بشه و ما به خاطر اینکه میخوایم لیفه بدوزیم و من توی این بارونی میخوام دور کمر رو به وسیله کمربند جمع بکنم، خب آزادی زیادی ما به کمر دادیم. اگر قرار باشه آسترمون هم از پشت آزاد باشه، وقتی کمر رو جمع کردیم، وقتی اگر لیفه داشتیم لیفه دوختیم، باعث میشه که این آستری از این خیلی پف بیسته. شما برای این مدل هم میتونید به جای اینکه کمربند بذارید لیفه بدوزید، که اگر خواستین میتونید از آموزش کاپشن استفاده کنید و برای کمری این بارونیتون لیفه بدوزین که خیلی هم زیبا میشه. پس نیازی نیست من بخوام به پشت آستری یک فضایی رو بدم به عنوان پیلی. اما اگر که شما آزادی زیادی به بارونیتون ندادین، به الگوی اولیتون ندادین، برای اینکه وقتی که لباس رو پوشیدین، بارونی رو پوشیدین، آستری ها کشیده نشه، میتونید یک فضای 4 الی 5 سانتی متری همون ابتدای کار توی جلسه الگوسازی هم بهتون توضیح دادم بذارید و این رو به صورت پیلی بدوزید. حالا برای دوختش بعد چه کار کنیم؟ حدود 10 سانتی مترش رو میدوزیم، بقیهش رو نمیدوزیم. از پایینم حدود 10-15 سانتش رو میدوزیم و این قسمت وسطش باز میمونه. ولی میگم من این کار رو انجام ندادم توی این بارونی و توی اون کاپشن، چون آزادی زیاد بود و میخواستم با کش جمعش کنم، با لیفه جمعش کنم. خب پایین سجافمون رو هم مثل سجاف قسمت جلو سردوزش رو انجام میدیم. حالا من بعد انجام میدم و به اندازه اضافه دوختی که داشتیم تو میزنیم به سمت داخل. ولی اول شما سجاف قسمت جلو رو بدوزیم، به قسمت پشت وصلش میکنیم، به قسمت تنه کاراش انجام میدیم، وصلش میکنیم. در آخر زمانی که خواستیم درز پهلوی سجاف پشت و جلو رو به هم دیگه بدوزیم، اون موقع من میام میذارمش تو. چرا؟ چون میخوام کنترل کنم که دقیقاً همون مقداری که اینجا جلو تو میذارم قسمت جلو هم تو گذاشته باشم. ممکنه الان 1-2 میل اختلاف پیدا بکنه، بعد موقعی که آستری رو دوختیم این 1-2 میل بالاتر یا پایین تر باشه، پس من اینو بعداً تو میذارم. حالا میام و اگر پیلی داشتین پیلیتون رو میدوزین. حالا میام این قسمت سجاف رو وصل میکنم به آستری. موقعی که داشتیم سجاف رو طراحی میکردیم گفتم که چند تا
چرت به عنوان نقطه موازنه روی آستریتون و روی الگوتون بزنین. این چرت های نقطه موازنه رو من اینجا هم روی سجاف هم روی تنم منتقل کردم. حالا خیلی راحت رو به رو قرار میدم. خیلی ها میان این قسمت آستری رو یک تکه در میارن، یعنی دیگه این رو جدا نمی کنن. این هم از آستریه. میتونید هم این کار رو بکنید، ولی خب اینجوری کارتون زیباتر میشه. اولین نقطه موازنه قسمت مرکز وسط به مرکز وسط پشته. الان وسط رو به وسط قرار میدم. اینجا الان خط مرکز وسط برای من. وسط رو به وسط. الان رو به رو قرار داره. چرت بعدی رو روی این چرت میذارم. من برای این برش سجاف قسمت جلو رو برش دار کردم که ببینید اگر که خواستین این رو وصل کنین قسمت هلال رو چطوری باید وصل کنید. سوزن ها رو به صورت عمودی میزنیم. نقطه موازنه بعدی رو هم همینطور. سرشانه هم به سرشانه وصل میشه. اون سمت هم به همین ترتیب. خب حالا سایر قسمت ها رو ببینید. اینجا رو من نمیتونم این رو بکشم و فیکس کنم. ببینید توی دستم همیشه بهتون گفتم توی تمام قسمت های از لباس که فرم هلال داره باید توی دستتون بگیرید. ببینید توی دستم میگیرم، به این حالت فیکسش میکنم. فاصله سوزن ها باید حالا کوتاه کوتاه باشه، چون قراره که یک قسمتی دوخته بشه که یک فرم هلال داره و اینجاها انگاری که مثلا داره خرد میخوره. بهتر بود سوزن ها رو از اون سمت بزنم که چون قراره قسمتی که آستر داره سمت من باشه. ببینید فرم هلال توی دستم. بهتون قول میدم اگر این نکته رو رعایت بکنید برای دوخت فرم های هلال، قسمت های هلال، اصلا توی دوخت قسمت های منحنی، اتصالات منحنی هیچ مشکلی پیدا نمی کنید. خب دور تا دورش رو به همین ترتیب، ببینید فاصله سوزن ها خیلی کمه. دور تا دورش رو به همین ترتیب سوزن میزنم و میریم برای دوختش. برای دوختش از سمتی که آستر به سمت خودمون هست قرار میدیم، به اندازه اضافه دوختمون شروع میکنیم به دوختن. در تمام مسیر دوخت باید قسمت آستری و تنه این تکه پارچه به این صورت توی دست ما باشه. فرم هلال رو باید حفظ بکنه. تنها نکته دوختش همینه. بعد از دوخت این قسمت یه اتوی خوب روی این تکه میزنم و بعد سرشانه های سجاف جلو و آستری رو به سرشانه های سجاف و آستری قسمت پشت میدوزم تا بتونم یقه انگلیسیم رو دوخت بکنم. تا اینجای کار رو انجام دادیم. سرشانه های پشت و جلوی آستری به هم دیگه دوخته شدن. اگر شما مثل من آستریتون رو دو تکه طراحی کردین، تکه بالا رو سجاف برداشتین، موقعی که دوختین به این نکته توجه کنید که اینجا انتهای سجاف پشت و سجاف جلو با هم دیگه توی یک راستا باشن. همین نکات ریز داخل کارتون رو زیبا و سکه‌دار میکنه. خب قسمت تنه رو هم که از قبل کارش رو انجام داده بودیم و سرشانه های پشت و جلو رو به هم دیگه دوخته بودیم. سرشانه ها رو هم در آستری و سجاف و هم در تنه اصلی. وقتی دوختین درز زاپاسه های دوخت رو باز بکنید و به صورت درز باز اینها رو بدوزین. وقتی که باز میکنیم ما اینجا یک پهنای دیگه اگر که یوک هم داشته باشیم، یوک داریم، میتونید این یوک و آستریش رو سبک کنید. حدوداً 5 میل من گذاشتم و بقیهش رو سبک کردم و درز رو به صورت درز باز اتو کردم. کار دیگه ای که انجام دادم اینه که اومدم پلهای کمر یا پاگونها رو اینجا دوختم، هم در قسمت جلو و هم در قسمت پشت. جایی که میخوام کمرم رو وصل کنم، کمری این بارونی رو وصل کنم روی خط کمره. پس اومدم پهنای این کمری رو در نظر گرفتم. مثلا اگر 6 سانته 3 سانتش بالای خط کمر، 3 سانتش پایین خط کمر.
اینا دوختان. اینم خط کمره که میخوام کمربند روی خط کمرم قرار بگیره. ببینید پهنای پاگون من 6 سانتی متر بود به جز داپاس دوختایی که گذاشتم. ببینید 3 سانت بالا 3 سانت پایین که قشنگ کمری که میبندم روی خط کمر قرار بگیره. حالا این پاگون ها چجوری دوخته شده؟ من آموزش دوخت پاگون، کمربند و بندینک رو برای پارچه‌های ضخیم دوز ویدیوشو براتون گذاشتم. لینک ویدیو توی دیسکریپشن قرار داده میشه تا پاگون ها و بندینک هاتون رو به اون روش بتونید بدوزید. خب حالا باید بیام و کلاه رو به دور تا دور گردن وصل بکنم. وسط کلاه رو پیدا کردم. وسط کلاه رو جوری که الان روی کلاه به روی تنه باشه، روی خط مرکز وسط لباس در قسمت پشت میزنم. خط مرکز وسط همین درز یوکی میشه که اینجا داریم. اگر که یوک دارین، اگر هم که نه، خط مرکز وسط رو پیدا بکنیم. خب این رو اینجا فیکس میکنم. کلاه رو میارم و دور تا دور یقه. کلاه و یقه رو ببینید. میتونید برای اینکه کارتون راحت باشه یه دوخت به این آستری و لبه کلاهتون بزنید که دیگه این آستریه تو دستتون تکون نخوره. تا کجا فیکس میشه؟ تا این لبه. ببینید این لبه‌ای که جای دوخت داره، این قسمتی که دوخته شده دیگه نه. تا اینجا فیکس میشه و دوخته میشه. به اندازه زاپاس دوختمون. زاپاس دوختمون هم دقیقاً از بغل این تکه میشه که حالا پای چرخ بهتون نشون میدم. این سمت رو هم به همین ترتیب فیکس میکنم و بعد کنترل میکنم که این دوتا لبه از این گوشه به یک اندازه باشن. ببینید این دوتا لبه رو میذارم روی همدیگه و چک میکنم که لبه این دو تکه‌ای که فیکس کردم دقیقاً روبروی همدیگه و قرینه باشن. خب میرم پای چرخ و از این گوشه شروع میکنم به دوختن. دقیقاً از این گوشه. ببینید اینجا رو من سوزن زدم که بدونم دقیقاً سوزنم رو باید اینجا بذارم. دوختم باید اینجا باشه. حالا شروع میکنم به دوختن. چون یقه و پایین کلاه فرم هلال داره، دوباره باید با دستم فرم هلال رو بهش بدم. خب ببینید برای اینجا هم باید دقیقاً از این گوشه خارج بشم. سوزنش رو بزنم که باید بدونم دقیق از این نقطه خارج بشم. خب حالا این دوتا لبه رو لبه یقه رو میذارم روی همدیگه و چک میکنم که این انتهای کلاه اینجا و اینجا دقیقاً روبروی همدیگه باشن، نه 1 میل جلوتر و نه 1 میل عقبتر. الان برای من دقیقاً قرینه همدیگه هستن. خب حالا باید بریم برای ادامه مراحل. کار رو به این صورت دوختم. حالا میام و کار رو کامل روی سطح میز یا حالا روی زمین پهن میکنم. ببینید ما هنوز درز پهلوها رو ندوختیم. تا موقعی که کار سبکه من میتونم یقه رو بدوزم. پس سعی میکنم که درز پهلوها رو توی آخرین مرحله بدوزم. خب به این صورت این رو کامل پهنش میکنم. خب حالا سجاف رو میارم. الان رو به رو باید قرار بگیره. ببین الان این یقه سجافه، این یقه تن است. ببین یقه روی یقه. قشنگ یقه رو فیکس میکنم. یقه سجاف رو فیکس میکنم دور یقه تنه. الگوهاشون مثل همه. پس قاعدتاً باید خیلی راحت بتونم این کارو بکنم. درز سجاف، درز سرشانه سجاف آستر رو میذارم دقیقاً روی درز سرشانه تنه پشت و جلو.
قسمت مرکز سجاف پشت رو میذارم روی مرکز قسمت پشت. در واقع نقاط موازنه هستن. درز سرشانه این سمت رو هم روی درز سرشانه این سمت میذارم. اینجا هم به این صورت. ببینید دور یقه به این صورت فیکس شد. حالا قسمت جلوی سجاف رو به جلوی تنه اصلی فیکس میکنم. دیگه مثل دوخت یه یقه ساده. نقاط موازنه روی نقاط موازنه. تمام این قسمت ها که فیکس شد این سمت رو هم فیکس میکنم. میبرم میذارم زیر چرخ. دیگه یه دوخت ساده شروع میکنم از پایین به دوختن. از پایین میدوزم میام بالا دور یقه و کلاه رو میدوزم برمیگردم میام و این سمت ببینید اینجا رو هم فیکس میکنم. این سمت رو میدوزم. توجه کنید که در تمام مراحل دوخت ببینید کلاه داخل قرار داره. برای دوختم برای اینکه بتونین دوخت تمیزی داشته باشین بهتره که این دفعه جوری بدوزین که این تکه اصلیتون سمت خودتون باشه که اون رد دوختی که کلاه رو وصل کرده بودین به تنه و گفتم از این گوشه باید رد بشین از این گوشه باید رد بشین دقیقاً از روی همون دوخت قبلی برین که گوشه های کارتون این قسمت وقتی که دوختین این قسمت دوخت تمیزی داشته باشه. من دوختش رو انجام میدم. دوختش کار خاصی نداره و میایم برای ادامه مراحل. خب دوختش رو انجام دادم. حالا یه نکته رو بگم. وقتی که الگو رو میخواید برای الگوی سجاف رو روی پارچه بندازید برای سجاف زاپاس دوخت نمیذاریم. برای تنه اصلی در قسمت جلو من 3 سانت زاپاس دوخت گذاشتم ولی برای قسمت سجاف زاپاس دوختی نذاشتم. ببینید الان اینجا این زاپاس دوخت تن است که من تاش کردم. الان سجاف من زاپاس دوختی نداره و در واقع الان کوچکتر از تنه هست. وقتی هم که میخوام بدوزم چند سانتی متر پایین و حدوداً 5-6 سانتی متر پایینش رو نمیدوزم و اینجا بازه. میخوام از تکنیکی استفاده کنم که مخصوص لباسهای ضخیمه برای قلفتی کردن پایینش و توی کت پاییزم از این تکنیک استفاده کردم. اینجا هم همینطور. ببینید اینجا هم کامل این قسمت رو ندوختم. حدود چند سانتی متر ابتدایی بازه. حالا کامل باید درزا رو اتو کنم و به رو برگردونم. برای اتو کاری یه بار درزها رو به صورت همینطور بسته اتو میکنیم. با تاکید مجدد اینکه شما تست اتوی پارچه‌تون رو قبلا گرفتید. ما فقط پارچه های چرم طبیعی رو اتو نمیزنیم. همون پارچه های چرم مصنوعی رو هم میشه یک مقدار اتو کرد ولی خب حتما باید تست اتو بشه. این گوشه قسمت یقه رو یه چرت میزنم که سبکش بکنم. زاپاس دوختای این قسمت رو کم میکنم. من کلا زاپاس دوخت کم گذاشته بودم. اگر شما زیاد گذاشتین کمش کنین ولی این نوک رو حتما کم میکنیم. در حد 2-3 میل بمونه کافیه. تمام این قسمت های یقه رو گردی یقه رو هم زاپاس دوختش رو کم میکنم. حدوداً 7-8 میل میذارم بمونه. همین که باید چرت بزنم که راحت تر برگرده. ببینید این قسمت خیلی سنگینه چون هم تنه داره قسمت جلو هم قسمت پشت کلاه رو داره. اول مطمئن بشین دوختتون درسته. کار رو به رو برگردونین قبل از اینکه این کارا رو بکنین. چک بکنید تنظیم بکنید لبه های کلاهتون درسته. من همه این کارا رو کردم. حالا میتونیم این لبه های کلاه رو بچینیم. فقط کلاه رو ببینید. کلاه و آسترش رو یه مقدار سبکش میکنم. خب برای اینکه اتوکاری خوبی داشته باشم میام همون کاری رو که توی
کت پاییزه کردم اینجا هم انجام میدم. از لبه پایین بارونیم تا خط شکستم رو به صورت پله‌ای میام و قسمت زاپاس سجاف رو کم میکنم. ببینید الان این زاپاس سجافه، زاپاس سجاف رو دارم فقط کم میکنم. تا 1-2 سانت پایین تر از خط شکست این کار رو انجام میدم. من تا خط کمر، چون خط شکستم 1 سانت بالاتر از خط کمر بود، تا خط کمر قسمت سجاف رو کم کردم. حالا از خط شکست به بالا میام و قسمت تنه اصلی رو کم میکنم. الان قسمت تنه اصلی اینجا، میام زاپاس قسمت تنه اصلی رو کم میکنم. خب حالا درز دوخت رو باز میکنم، زاپاسای دوخت رو باز میکنم و اتو میزنم. من الان میدونم که پارچه من تا این حرارت رو تحمل میکنه. درجه اتوم رو کم کردم چون قبلش تست اتو رو گرفتم. زیاد هم اتو رو یه جا نمیذارم. ببینید مرتب دارم جاش رو تغییر میدم تا خط شکست. البته همش باید درس ها به صورت باز اتو بشه، ولی من تیکه تیکه اتو کاریم رو انجام میدم. حالا خیلی راحت وقتی که اتو میکنم قسمت جلو به اندازه 1-2 میل میغلطه به سمت سجاف. 1 میل غلطید، ببینید قسمت رو 1 میل غلطید به سمت پشت. سجاف به بالا رو هم درزش رو باز میکنیم و اتو میزنیم. باید که سخت باشه براتون. از هر وسیله‌ای میتونید استفاده کنید. من از این ژانت استفاده میکنم. بارها گفتم شما میتونید از حتی دسته اتوی سرد یا دستگیره در هم استفاده کنید. شما میتونید از دسته اتوی سرد یا دستگیره در استفاده کنید. هدف اینه که این درز بخوابه روی یک قسمتی و من بتونم تا جایی که میتونم این درز رو به صورت درز باز اتو کنم. خب حالا از سجاف، از خط شکست به بالا باید سجاف یک کوچولو بغلطه و بیاد به سمت رو. ببینید به این صورت. ببینید به این صورت. وقتی که برگشت یقه برگرده به این صورت، یقه شما دیگه درز دوختش پیدا نیست. حالا برای اتوکاری این قسمت باید جوری اتو کنید که این درز دوخت دقیقاً وسط قرار بگیره، نه به سمت عقب نه به سمت جلو تمایل داشته باشه. حالا ادامه اتوکاری رو باید با بالشتک انجام بدیم. قسمت هلال یقه رو روی بالشتک میذارم و تیکه تیکه هلال یقه رو اتو میزنم. شما اگه بالشتک ندارید میتونید از یک بالش یا کوسن مبل استفاده کنید. همه یقه رو روی بالشتک میذارید تیکه تیکه. ببینید باید اول تمام این قسمت ها چرت بخوره، بعد قسمت های هلال چرت بخوره، زاپاسش سبک بشه. تیکه تیکه این شکلی روی بالشتک بذارید و زاپاس ها رو به سمت پایین بخوابونید و اتو بزنید. تیکه تیکه با حوصله اتوکاری این قسمت رو انجام بدین. حواستون باشه درجه حرارت اتوتون پایین باشه تا بتونید یک اتوی خوب و تمیز داشته باشین. تمام این کارها رو که انجام دادین، بعد میایم و درز آستین ها رو میدوزیم، درز پهلوها رو میدوزیم. پهلو رو به پهلو میذارم، پهلوهای تنه و نقاط موازنه، خط کمر، خط باسن روی همدیگه قرار میگیره. دوختش رو انجام میدم.
دوخت درز پهلوها که انجام شد، حالا درز آستریا. ببینید آستری بازه، هیچ کار سختی نداره. درز آستریا رو روی هم دیگه میذارم به این ترتیب و میدوزم. خب اگر خاطرتون باشه گفتم پایین آستری پشت رو من فعلا تو نمیذارم، به خاطر اینکه میخوام هم اندازه این قسمت باشه. میتونم یه کار دیگه هم انجام بدم. میتونم برای اینکه درز آستری، اتصال آستری پشت و جلوم یک اتصال تمیز باشه، ببینید من الان این خط باسن رو میذارم روی خط باسن تا اینجا. قسمت آستری جلو رو زاپاسش رو به سمت داخل تا کردم، اتوش رو زدم. اما قسمت آستری پشت رو گفتم باز میذارم، میخوام دقیقا اندازه این در بیاد. میتونم یه کار دیگه کنم، میتونم این رو ببینید الان این رو میخوابونم روی این آستری پشت رو میخوابونم روی آستری جلو، مثل همون کاری که توی کت پاییزه کردیم و پهلوها رو قلفتی کردیم و بعد به این شکل یک سره میدوزم. اینجوری پهلوی آستری پشت و جلوتون به صورت قلفتی در میاد و خیلی تمیزتر کارتون. پس میتونید معمولی این رو بذارید تو، اینجوری اینها رو با هم دیگه بدوزید. میتونید نه این دوتا رو اینجا بذارین، این رو برگردونید روی این و به این صورت این درز رو بدوزید و قلفتی کنید. دیگه دوخت پهلوهاش اصلا کار خاصی نداره. خب تمام این کارها رو که کردین دیگه میمونه دوخت این قسمت پایین، قسمت جلو که باز بود. گفتم یه مقدارش رو نمیدوزیم. من تمام این کارها رو انجام میدم و بعد میام که این تکه پایین رو هم با هم دیگه بدوزیم. تمام کارهایی که باید انجام میدادم مثل اتوکاری همه رو انجام دادم. الان فقط باید بیام تکلیف این قسمت پایین سجاف و تنه که بازه رو مشخص بکنم. میام این لبه سجافم رو ببینین، لبه سجاف من زاپاس نداشت ولی لبه پایین لباس من 3 سانت زاپاس داشت. اومدم قسمت پایین سردوزش رو انجام دادم روی تنه اصلی، ولی سجاف نیازی به سردوز نداره. میام این سجاف رو میارم و لب به لب تنه میکنم. فقط یه نکته رو دقت کنید، ما اومدیم به صورت پله‌ای سجافمون رو سبک کردیم موقعی که میخواستیم اتوکاری کنیم برای اینکه برگشت خوبی داشته باشیم. نیاید این لبه سجاف رو بذارید این لبه تنه، چون ما از این قسمت سجاف کم کرده بودیم به صورت پله‌ای تا خط شکست اومدیم از لبه سجافمون کم کردیم. ببینید در حالت عادی خودش اینجا قرار میگیره. اینقدر الان ببینین اگر بذارمش تو مسیر دوخت خودش اینقدر الان فاصله داره. ببینین همین چند میل، چون ما اومدیم موقعی که برش سبک کردن پله‌ای رو انجام دادیم از سجافمون کم کردیم. این رو من اگر بیام الان این لبه رو اینجوری بذارم، دقیقاً این دوتا رو لب به لب هم کنم، خب من اینجا این رو کم کرده بودم، اینجاش اینجا نیست. همین کوچولو، همین 5 میل باعث میشه که سجاف من به سمت بیرون حالت قوس پیدا بکنه و شما میبینید خط مرکز جلوتون خط صافی نیست. پس با حفظ همون فاصله، با حفظ همین نیم سانتی که اینجا من خالی کردم، این رو میذارم این قسمت. همین نکات ظریف و ریز اگر رعایت نشن برای شما دردسر ایجاد میکنن. توجه کنید به اندازه همون نیم سانتی که از سجافم کم کردم اینجا فاصله است. حالا این لبه رو به اندازه زاپاس دوخت 1 سانتی که میخوام یا به اندازه حالا 1 پایه فرقی نمیکنه میدوزم. به این صورت در اومد. حالا از خط اتو پایین لباس رو از جهت خط اتو ببینید به این صورت، خط اتو رو قبلا انداختم اینجا، میخوابونم زاپاسای دوخت رو میدم به سمت بالا، این رو فیکس میکنم قشنگ از روی خط اتویی که دارم. برای همین ابتدا من خط اتو رو انداختم. حالا این رو یه دوخت میزنم. از کجا میدوزم؟ از ادامه دوخت قبلیم و در راستای دوخت قبلیم. دوخت قبلی رو اینجا من با گچ مشخص کردم که شما ببینید این دوخت قبلیه، یه مقدار بالاتر، از یه مقدار بالاتر توجه میکنم که این لبه سجاف
و این قسمت تنه، این لبه سجاف و این قسمت تنه همون نیم سانتی رو که کم کرده بودم رو فاصله داشته باشن. اون سمت رو هم میدوزم و یه دوخت نمایشی روی یقه، از قسمت یقه، در قسمت یقه از این بالا یه دوخت نمایشی میزنم تا پایین، تا این پایین. بعد میام این پایین رو دوخت میزنم که قسمت های پایین کارم هم دوخت نمایشی داشته باشه. خب آموزش این جلسه به اتمام رسید. من بقیه کاراشو انجام میدم، فقط میمونه دوخت آستین ها که جلسه بعد دوخت آستین هاش رو با هم دیگه کار میکنیم و بارونی ما به اتمام میرسه. اگرم که قسمت های قبل رو ندیدین، ویدیوی بالا جلسه اول رو داره بهتون نمایش میده.